وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ولا تعجل بالقرآن
از قرآن، بشنو از قرآن، قرآن قرآن، بشنو از قرآن چه نیکو دم زند، زخم بر ساز دل آدم زند، تا کند بیدارش از خواب گران، از قیامت گوید و احوال آن. با سکوتت نغمه قرآن شنو، آنچه میگوید به گوش جان شنو، آنچه میگوید به گوش جان شنو. از مزمل، از نبأ، از انفطار، گوش کن غوغای محشر آشکار، سوره زلزال و نور و قارعه، یا که تکویر و قیامت واقعه، چون که هر یک وصف محشر را کند، خود قیامت زان سخن برپا کند. این زمین در آن زمان پربلا، ناگهان چون زلزلت زلزالها، از درونش اخرجت اثقالها، با تعجب قال انسان ما لها، مردگان خیزند برپا کلهم، تا همه مردم یرا اعمالهم. هر که دارد ذرة خیرا یره، یا که آرد ذرة شرا یره. آن زمان خورشید تابان کبرد، کوههای سخت و سنگین سیرند، آبها در کام دریا سجرند، آتش دوزخ به شدت سعرند، آبها در کام دریا سجرند، آتش دوزخ به شدت سعرند. بشنو از قرآن چه نیکو دم زند، زخم بر ساز دل آدم زند، تا کند بیدارش از خواب گران، از قیامت گوید و احوال آن. با سکوتت نغمه قرآن شنو، آنچه میگوید به گوش جان شنو، آنچه میگوید به گوش جان شنو. بشنو از قرآن، بشنو از قرآن، بشنو از قرآن.